از سری آموزش‌های مجازی این بار در کانال یوتیوب ابریشم با آموزش این طرح جواهردوزی در خدمتتون هستیم. اینجا یه سری دوخت‌های اولیه هست که تشکیل برگ و ساقه رو داده. یه دونه گل و چند تا دونه شکوفه که همه اینا رو شما یاد میگیرین توی مرحله اول و در نهایت ما اونو دوربری میکنیم و روی لباس با همدیگه قرار میدیم. بریم برای آموزش‌های اولیه. پارچه‌ای مثل حریر و یا ارگانزا رو داخل کارگاه میندازیم. توسط خودکار حرارتی طرح رو قرار میدین زیرش و شروع میکنیم به کشیدن. مزیت خودکار حرارتی به خاطر این هست نسبت به خودکارهای دیگه که موقعی که کار تمام شد احتمالاً اون قسمت‌هایی که اضافه میاد بعد از گرفتن سشوار و یا اتو تماما پاک میشه و کل کارتون تمیز میشه. بریم برای دوخت ساقه دوزی. ساقه ها رو من با این رنگ منجوقم و یا با این مدل ملیله شکسته دوخت میکنم. 5 تا دونه منجوق، یه دونه پولک کاسه‌ای وارد میکنم و به صورت اوری اون سمت خطم فرو میکنم سوزنم رو. میزنم عقب و از نیمه دوختم سوزنم رو بیرون میارم. دوباره 4 تا منجوق و یه دونه پولک وارد سوزن نخم میکنم. یه مقدار میام بالاتر و سوزنم رو فرو میکنم. دوباره از نیمه دوخت قبلی سوزنم رو میارم بیرون و 5 تا منجوق، یه پولک و به همین ترتیب دوخت رو ادامه میدیم تا برسه به رأس ساقه هلالی که داریم. دوخت برگ ها. اکثر دوخت برگ هایی که داخل این طرح وجود داره با همین روش دوخت میشه. من 5 تا دونه منجوق شکسته یا ملیله شکسته وارد کردم، یه دونه پولک گود و فرو میکنم رأس برگ، از داخل برگ به رأس برگ. سمت راست یا سمت چپ رو انتخاب میکنم. حدود 2 میلیمتر اومدم پایین. دوباره 4 تا دونه شکسته میندازم داخل از همون متریال قبلمون. میزنم روی خط. سمت مقابل رو به همین صورت دوخت میکنم. 2 میلیمتر میام پایین و یک بار دیگه این طرف و یک بارم این طرف رو دوخت میکنم. ساقه ای که اینجا شما میبینید به همون روشی هست که آموزشش رو دیدید. توی کلاس های جواهردوزی مجازیمون اینا رو به صورت کامل آموزشش رو دادیم. دوخت دقیقا مثل قبله، فقط اینجا رنگ متریال عوض شد و تا انتهای همین برگ با همین روش دوخت میشه. دوخت شکوفه. یه دونه مروارید اشک، یه دونه کریستال شماره 3 و یه دونه پولک وارد سوزن نخ میشه. هر گلبرگی 3 تا دونه از این دوخت زده میشه. این یه دونه وسط، یه دونه سمت راست و یه دونه سمت چپ تکرار میشه تا شکوفه شما فرم اصلی خودش رو بگیره. برای دوخت مرکز شکوفه یه دونه مروارید تکی میدوزید
6 یا 7 دونه منجوق میفرستین داخل نخ، 3 دونه کریستال شماره 3 و بعد از منجوقا عبور میکنی. پرچم تمامی گل هامون، چه شکوفمون و چه گل اصلیمون، دقیقاً به همین روش دوخت میشه. برای دوخت این مدل برگ دالبردار، این مدل رو من به شما آموزش میدم. یه دونه پولک وارد سوزن نخ من شد، یه دونه کریستال شماره 3 و 3 دونه منجوق شکسته و میره داخل برگ. شیب این ناحیه به این سمت و شیب این ناحیه به این سمت. دو طرف برگ رو کاملا دوخت میکنیم. دقیقاً شیب دوخت ما به این سمته. دو طرف که دوخت شد، میایم نوع متریال رو عوض میکنیم. از گوشه دوختمون میایم بیرون، یه دونه مروارید شماره 3، یه دونه اشک ریز و فرو میکنیم به سمت مرکز. زاویه دوخت ما دقیقاً مثل همون زاویه قبلیه. دوخت گل اصلی. تمامی این پره های گل باید با دوخت ردیفی اول کامل بشه. 4 تا 5 تا منجوق میفرستین داخل سوزن نختون رو فرو میکنین. سوزن نخ رو از 2-3 تای قبل و دقیقاً روی خود خط بیرون میارید. تمامی این دوخت ها رو به صورت دقیق و مفصل ما توی آموزش‌های مجازی برای شما گفتیم. از 2 تا یا 3 تای قبل سوزن نخ برمیگرده و دوباره 4 تا 5 تا دونه منجوق وارد سوزن میشه. روی خود خط دوخته میشه و برمیگرده. دوباره از 3 تای قبل سوزن نخمون رو عبور میدیم تا برسیم به این قسمت. از سمت راست یا از سمت چپ دوختتون رو شروع کنید. حدود 2 میلیمتر میاین پایین تر، سوزن نختون رو در میارید. یه دونه پولک از نوع صاف، پولک تخت میندازیم و یه کوک میزنیم روش. از کنارش سوزن نختون رو در بیارین و یه پولک دیگه بزنین و دوباره عین همون دوخت قبلی کار رو تکرار کنید. من تا آخر این قسمت همین دوخت رو برای شما ادامه میدم. موقعی که به انتهای کار رسیدید، دوباره من باید بیام از سمت چپ حرکت کنم برسم به سمت راست. موقعی که تمام شد دوباره از سمت چپ شروع کنم برسم به سمت راست و آخرین ردیف پولکم رو حتما باید تکیه بدم روی این ردیف منجوق تا حالت زاویه پیدا بکنه. مشخص باشه این گلبرگ روی این گلبرگ قبلی قرار داره و یا این گلبرگ روی گلبرگ قبلی قرار داره.
فاصله پولک ها بسیار از همدیگه کمه و هر پولک روی پولک قبلی رو گرفته و روی ردیف قبلی رو تا نیمه های اون گرفته. آخرین پولک باید بیاد تکیه بده به منجوق ردیفی که دوخت شده. بعد از این ما میایم دوباره از رأس کار، یعنی از سمت چپ، دوباره دوخت رو شروع میکنیم و به همین ترتیب کار رو ادامه میدیم تا این فرم گلبرگ به دست بیاد. برای مرکز این گل دقیقا مثل گل شکوفه باید رفتار بکنید. تا انتهای کار رو یه مروارید بزنید و بعدش منجوق ها و کریستال ها رو وارد کنید. یه مروارید و یه تعدادی منجوق، حالا ممکنه 8 تا 10 عدد منجوق باشه. 3 تا کریستال رو نگه می‌داریم و از تمامی منجوق ها و همینطور مروارید عبور می‌کنیم. برای گل نیمرخمون کاسبرگ این گل یک کمی متفاوته با کارهای دیگه. نحوه دوخت گل دقیقا مثل گل تمام رخه که آموزشش رو دیدید. برای کاسبرگ شما بیان اول از اینجا شروع میکنید، دقیقا مثل ساقه هایی که یاد گرفتید. نحوه دوخت زاویه اون باید بیاد به سمت مرکز. یه دونه پولک 4 تا منجوق یا ملیله وارد میکنیم، دقیقا مثل ساقه دوزی. بعد از اینکه این دوخت رو انجام دادید که توضیحش رو الان دادم، بیایم و یه دونه پولک 3 تا منجوق وارد میکنیم. از رأس کار شروع بکنیم، از این بالا شروع میکنیم. یه دونه پولک 3 تا منجوق فرو میکنیم. برای ردیف دوم ممکنه 2 تا یا 3 تا دونه باید نیاز داشته باشید که اینجا میشه. دوباره یه دونه پولک 3 تا منجوق فرو میکنید. ردیف بعد دوباره به همین صورت و به همین ترتیب ردیفی دوخت میکنید تا برسید به انتها. چیزیه که ما الان اینجا دوختش رو براتون توضیح دادیم. برای قسمت مرکزی هم یه دونه پولک تخت و یه دونه پولک کاسه‌ای فرو میکنیم و روش دوخت دقیقا مثل گلبرگ‌ها میمونه. از سمت راست اگر شروع کردین میایین تا سمت چپ، دوباره از سمت راست شروع کنید بیاید به سمت چپ و به همین ترتیب پولک دوزی ما به صورت برجسته در میاد. سمت مقابل کاسبرگ دقیقا مثل سمت راست اون میمونه. سمت چپ و راست دقیقا دوخت یکی هست. بریم برای برش اون و درآوردن اپلیکه‌ای که دوختیم و وصل کنیم روی لباس. تمامی مراحل دوخت رو من انجام دادم. در نهایت توسط یک حویه داغ کارگاه همو میگیرم بالا و شروع میکنم به بریدن. به این قسمت ما میگیم اپلیکه، یعنی این به روش اپلیکه کار میشه، به صورت تکه دوزی میشه روی جای دیگه و به همین صورت تا انتهای کار من این رو خالی میکنم تا نتیجهش بشه این و بریم روی لباس قرارش بدیم. من دوختا رو از داخل ارگانزا توسط حویه خارج کردم و قرارش میدم روی لباس. به صورت اپلیکه شد دیگه. حالا یه سری گل‌های اضافه هم دارم که احتمالاً شما اگر از این گونه دوخت‌ها دارید میتونید اضافه بکنید به کار اصلیتون. بعد از اینکه چیدمان رو انجام دادین و مطمئن شدین از نحوه قرارگیری اپلیکه هاتون، ببینید من هنوز اینا رو دوخت نزدم. بیاین با سوزن تهگرد تمامی اپلیکه رو متصل بکنید روی پارچه و بعد توی مرحله بعدی شما میان توسط سوزن و نخ
نخ همرنگ میایید و دوخت رو نصب میکنید روی لباس. البته دستتون رو باید ببرید از زیر لباس و شروع میکنید به زدن بست های خیلی ریز به صورتی که از رو پیدا نباشه و از سمت پشتم احتمالاً اگر آستر باشه به آستر نفوذ نکنه و به همین ترتیب دور میزنیم و این اپلیکه رو نصبش میکنیم.